به نام خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یک از دیگر از ویدیو های چینل جنرال پلاس خوش آمدید. آرزومندیم از گزند کرونا در امان باشید. تشکیل کابینه، 5 چالش قدیمی و 1 چالش جدید. پس از امضای توافقنامه سیاسی که به بنبست چند ماهه در کابل پایان داد، اکنون راه برای تشکیل کابینه جدید و معرفی دولت آینده پیش از هر زمان دیگر هموارتر شده است. اگرچه به نظر می رسد که رایزنی های فشارده و چانزنی های پشت پرده سیاسی برای تشکیل کابینه آینده در پشت پرده جریان دارد و به همین منظور اشرف غنی رئیس جمهور برخلاف سنت سالهای پیش به بهانه عید به منازل کرزی و عبدالله رفت. اقدامی که تصور می شود یکی از انگیزه های آن رایزنی ها با آنها درباره ترکیب و تشکیل دولت آینده بوده است. اما سرانجام این اتفاق باید رخ دهد و دولت جدید تشکیل شود. در همین راستا حداقل 5 چالش قدیمی و 1 چالش جدید فرارای تشکیل و ترکیب دولت آینده وجود دارد که پرداختن به آنها شاید بتواند مسائل مبتلا به مدیریت کلان کشور را در روشنگاه قرار دهد و مسئول تصمیم ساز را به تدوین و اجرای فیصله های بهتر به منظور رهایی از چالش های مورد اشاره کمک کند. 1. برنامه 5 ساله. نخستین چالش که ممکن است وجود داشته باشد بی برنامگی موره ها و چهره های است که قرار است برای 5 سال آینده ساکن هدایت یک وزارتخانه را به عهده بگیرد. یک وزیر در کنار معیارهایی که در قانون اساسی مشخص شده و مسائل دیگر که رئیس جمهور و شریک دیگر او در قدرت مد نظر قرار می دهند باید دارای یک برنامه مدام قابل تعریف و اجرا پذیر برای 5 سال پیش رو باشد. تجربه های گذشته نشان می دهد که وزرا اغلباً بر بنیاد زد و بندهای سیاسی، گرایش های حزبی و قومی و سمیه بندی سیاسی کابینه گزینش و منصوب شدند. و اغلب آنها در ابتدا امر هیچ سررشته از کار وزارتی که بر عهده گرفتن نداشته و به همین دلیل برنامه های نیز برای پیشبرد امور آن ارائه نشده است. با این حساب ارائه برنامه 5 ساله باید یکی از پیش شرط های معرفی افراد برای احضار مقام وزارت باشد. 2. صلاحیت و مسئولیت. چالش دوم، فقدان یک مرز معنادار میان دایره صلاحیت و گسترده مسئولیت یک وزیر در حکومت‌های گذشته بوده است. این مهم به ویژه در حکومت وحدت ملی به نحو غیر قابل توجیه تشدید شد، زیرا تقسیم و سهمیه بندی کابینه هر یک از دو تیم رقیب را ترغیب می‌کند تا در کار دیگر مداخله کرده صلاحیت آن را سلب کند و یا به مسئولیت‌های خودش عمل نکند. ایجاد شوراهای جداگانه و مصادره صلاحیت‌های ذاتی وزرا و اجتماعی آن در یک شورای بزرگتر هم به یک مسئله دامن زد و به همین ترتیب بسیاری از وزرا را عملا خلع صلاحیت کرد و به برخی دیگر از وزرا صلاحیت‌های فراتر از دایره اقتدار قانونی یک وزارتخانه بخشید. انتظار می‌رود در دولت آینده هر وزیر طبق قانون مسئولیت‌ها و صلاحیت‌های تعریف شده مشروع و مشخص داشته باشد. مثلا وزیر مالیه کار وزارت خارجه را انجام ندهد و وزیر ترانسپورت جایگاه شایسته یک وزیر را داشته باشد. 3. پاسخگویی و قانونمندی. معضل دیگری که در دولت پیشین در ابعاد وسیع وجود داشت فقدان پاسخگویی و قانونمندی وزرا بود. مثلا وزرا در برخی موارد در برابر هیچ مرجع پاسخگو نبودند و این امر منجر به فساد و قانون شکنی و هرج و مرج و سوء مدیریت می شد که آثار و تبعات آن به بسیاری از شتونهای حیات اجتماعی و سیاسی و اقتصادی و فرهنگی کشور آسیب زد. وزیر در کابینه آینده باید پاسخگو و مسئولیت پذیر و قانونمند باشد و در قبال مردم، پارلمان، افکار عمومی، رسانه ها و جامعه مدنی احساس مسئولیت کند، عملکرد شفاف و به ابهام داشته باشد و تصور نکند که چون وزیر است در قبال هر کار فراقانونی مسئولیت دارد. 4. سرپرستی. سرپرستی یکی از بدترین آفتهایی بود که در طول دوران حکومت وحدت ملی بر آن سایه انداخته بود. به گونه‌ای که نام دوم حکومت وحدت ملی حکومت سرپرست ها بود.
شکفت انگیز است، اما برخی از وزارتخانه ها سالهای سال بدون وزیر باقی ماندند و از سوی سرپرست ها اداره شدند. سرپرست هایی که به هیچ مرجع دیگر جز رئیس جمهور پاسخگو نبودند و به همین ترتیب شمار از اصول قانون اساسی درباره صلاحیت های یک قوه مهم و بزرگ به نام قوه مقننه تعلیق و تعطیل شده بود. در کابینه آینده یک وزیر باید وزیر باشد نه سرپرست. به فرهنگ سرپرستی پایان داده شود و وزرا در برابر پارلمان و تصمیم های آن مسئول باشند و فروتانه تمکین کنند. پنجم، جناگرایی و قوم پرستی. جناگرایی و قوم پرستی از آسیب های دائمی حکومتداری در افغانستان بوده است. در دوران حکومت پیشین این معضل هم تشدید شد، زیرا دولت عملا از سوی دو رئیس جمهور اداره می شد و اعضای کابینه نیز از طرف دو نفر منصوب شده بودند. بنابراین هر وزیر تنها به رئیس پاسخگو بود که از او حمایت میکرد و او را منصوب کرده بود. قوم پرستی هم یک آفت بد خوب حکومت داری در افغانستان است و در سالهای اخیر به دلیل سهمیه بندی قومی قدرت بدتر هم شده است. کابینه آینده اما باید از این معیارها سخیف عبور و عدول کند و برای تشکیل یک دولت مدرن، ملی و فراجنایی و فراقومی گامهای امیدبخش و سازنده بردارد که با ثمرات و آثار پایدار همراه باشد. ششم، صلح. یکی از بزرگترین چالش هایی که فرارای دولت جدید و کابینه آینده قرار دارد صلح با طالبان است. صلح چشم انداز بقای نظام سیاسی کنونی را به خطر انداخته و همین امر موجب نوع تشدید و تردید نسبت به آینده شده است. اما کابینه آینده باید فارغ از فشارهای ناشی از این تشدید و تردید تشکیل شود و وزرا نیز به گونه عمل کنند که گویا 5 سال کامل در قدرت هستند. این امر به دولت مردان کمک میکند تا در مسیر صلح مصمم و مقدار و با ثبات گام بردارند و در مقابل کار وزرا و اعضای کابینه را نیز از تأثیر پذیری زیانبار از رویدادها و تحولات مربوط به صلح در امان نگه دارند. سی و یک جنگجوی طالبان در سر پل تسلیم نیروهای دولتی شدند. یک گروه 35 نفری از جنگجویان طالبان در ولسوالی سر پل تسلیم نیروهای دولتی شدند. بر اساس اعلامیه فرماندهی پلیس سر پل، این شماره از جنگجویان طالبان بعد از یک درگیری درون گروهی در ولسوالی کوهستان خود را به نیروهای دولتی تسلیم کردند. در اعلامیه فرماندهی پلیس سر پل گفته شده که طالبان دیروز چهارشنبه 7 جوزا در مربوطات ولسوالی کوهستان با هم درگیر شدند. در این درگیری 4 جنگجوی طالبان کشته شدند. مسئولان امنیتی سر پل گفتند که پس از این درگیری 31 جنگجوی طالبان با سلاح‌های دست داشته‌شان به نیروهای پلیس تسلیم شدند. موتر معین وزارت حج و اوقاف در کاپیسا هدف انفجار موتر بم قرار گرفت. منابع امنیتی در ولایت کاپیسا میگویند که موتر مولوی امیرالدین مظفری معین وزارت حج و اوقاف در ولسوالی حصه دوم کوهستان با معین کنار جاده برخورد کرده است. گفته شده در این رویداد یک محافظ آقای منظوری جان باخته و 3 محافظ دیگر او زخمی شدند. عبدالشاقیق شورش سخنگوی پلیس کاپیسا میگوید که ظهر امروز پنجشنبه 8 زوزا موتر مولوی امین الدین معین وزارت حج اوقاف در روستای دی مظرف ولسوالی حصه دوم کوهستان ولایت کاپیسا با یک معین کنار جاده برخورد کرد. به گفته او مظفری هنگام رویداد در موتر خود نبوده است. تا اکنون فرد یا گروه مسئولیت این رویداد را به عهده نگرفته است. بمهای کنار جاده است تاکید های مورد استفاده از گروه طالبان محسوب می شود. این در حالت که آتش بس 3 روزه میان طالبان و دولت افغانستان به پایان رسیده، اما برخی منابع مدعی‌اند که آتش بس اعلام نشده تا 1 هفته دیگر ادامه پیدا می کند. دو طرف همچنان سرگرم مذاکره برای توافق بر سر و کار برای آزادی زندانیان هستند. اشرف غنی رئیس جمهور پیش از این دستور آزادی 2000 زندانی طالبان را صادر کرده که از این میان تا اکنون 900 نفر از آنان آزاد شدند.
سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل را سابسکرایب نمایید.